بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو آموزشی میخوام یک کار عملی براتون یاد بدم که در اکسل چگونه میشه تقسیم اوقات بسازیم. تقسیم اوقاتی که پلن براتون ساختیم ویک 11 هفته 11 هم است. ساعتوار و مضامین و موضوعاتش نشته است. به اینکه جور کنیم چگونه جور میشه. قبل از اینکه جور کنم این موضوعات ما تایپ میکنم اول و سپس جورش میکنم. به می دلیل ما ویدیو رو میمونم و سپس تایپ میکنم و سپس پس میام سوی دیزاینش. حال موضوعاتی که ما نشا کردیم بیاین که دیزاین بتیم. چگونه دیزاین میشه؟ در قدم نخست من اینجا عنوان دارم. عنوان ما تا آخر چندین سلول میرسه، پس باید سلکتش کنم و سپس میرم مرج اند سنتر سلکت میکنم و سپس در مرکز میارم و سایز هم برش میتم به شکلی. تایم تیبل یک چیز بسیار جالب، من میخوام چندین ستونم دیگه یک اندازه بسازم، پس سلکتش میکنم به این شکلی. بعد از سلکت یکی از ارزش تغییر میتم بزرگتر و همشون بزرگتر میشه. گرچه من از اینکه بزرگتر من میخوام تنظیمش کنم و روز و تاریخ خود هم جدا میکنم نسبتا تنظیم شده بهتر است. خوش و حال بعضی از دیزاینینگ اینجا انجام میدیم. او چی هست؟ مثلا عنوانی که دیگه نشته کردیم فرض مثلا the 11th th باید خورد شود، سوپرسکریپت شود، سلکتش میکنم و از این قسمت استفاده کردم میتونم، اما دیگه سوپرسکریپت ندارم، پس پایین فونت کلیک ماوس میکنم و سوپرسکریپت سلکت میکنم و اوکی درش میکنم که در توان بیاد این قسمت. حال دیگه موضوعات همیشه سلکت میکنم، مثل که این موضوعات انتخاب کنم، بلکه کنترل ای هم کردم میتونستم. و حال بعد سلکت با سنتر الاین بیارم و الاین سنتر عمودی و افقی. خب به اینکه اینا را مرج کنیم سلکتش میکنم مرج اند سنتر، چون این روزهای ما است باید مرج اند سنتر کنیم. و به شکلی ایره من ادامه میتم. بعد از مرج اند سنتر نوبت میسه به رنگامیزی و دیزاینش. خب ایرم دو خانه رو باید مرج کنم چون خانه نمیتونم که چی نشته هست اینجا. خب با خود رنگ میتونم این کار کنم، یک سلل سلکت کنم و یک کار دیگه من میخوام ردیف هم بزرگ شه، پس بیان که من این سلکت کنم تا آخره و یک از ردیف ها کم از سایز میتونم، زیاد نمیشه کم و کلشون پایین کش میشه، خیلی خیلی واضح تر میشه و دیگه هم اگر لازم هست این کار کردن میتونین نظر به نیازه همون سایز. خب این قسمت سلکت میکنم و میرم سوی شیدینگ. یک رنگ خیلی تیز باش سلکت کردیم از اول. اگه بازم شما نفهمیدین چگونه سلکت میشه میرین سوی مور کلر و میتونین در قسمت کاستم بین اینجا استندرد و کاستم در کاستم بین رنگ سرخ و کمک جگری باش سلکت کردن میتونین. دیگه تیزش کردم و رنگ متنش سفید میگیرم چون خوانده شوه و کم بولش میکنم و با خاطر که دیگه هم جذاب شوه من این قسمت هم سلکت میکنم و بعد سلکت همین رنگ جگری رو من میخوام، پس مور کلر کاستم همین رنگ جگری اما کمکی ساعتر باش رنگ میتم به شکلی و خطوطش هم رنگ جگری تیز میتم. به او خاطر میرم سوی باردر و میرم سوی لاین و لاین امی جگری رو سلکت میکنم و به خاطر اپلای یک دفعه دیگه هم میرم و میتونستم درا را انتخاب کنم، اما باز من دیگه آل باردر سلکت میکنم که اپلای شم. به این شکل من مطابقی رو رنگ میتم و پس میرم. خواهی قسمت ما رنگش کمک سفید گونه انتخاب میکنیم خیرتر و اوکی. خب به این شکلی اینا رنگ آمیزی شد و تقریبا دیگه آماده هست که چاپ کنین و کنترل پی برین چاپش کردن میتونین. اما موضوعات چاپ انشالله باتن یاد میتیم چگونه میشه، اما حالا باتن کمتم کار خواد کنیم. در سفر میرم در این قسمت A4 میگیرم یکم دراز شوه و سپس سایز مارجنز نیرو باتن میگیریم
و در قسمت اسکیلینگ چون من میخوام تقسیم اوقات در یک ورق چاپ شه، پس fit on one page سلکت میکنم. اما شکل صفحه نباید پورتریت باشه، ایره لندسکیپ سلکت میکنم که باشه لندسکیپ به و مقبول تر شه. خب این جدول ما درست تیار نشده هنوزم، باید دیگه هم تغییرات بیارم. پس میرم دیگه لی اوت و مارجینز سلکت میکنم و کمی را کش میکنم پایین دیگه می کلانتر شه و شما اینم کش میکنم بالا و ببینید همین که ما میره بزرگتر میکنم ساحه دیگه هم به ما باز شده میره. خب این قسمت هایش من از خود اکسل انجام بدم چون بهتر است که من از این قسمتی را سایز بدم به شکلی. حال کنترل پی ببینیم جدول ما چگونه آمد، بیخی فیکس و مقبول است. و ای بود ویدیوی آموزشی ساخت تایم تیبل.